امروز قراره با هم دیگه توی این جلسه در مورد فعل‌های past simple affirmative حالت بی‌قاعده صحبت کنیم. همونطور که قبلا بهتون گفتم فعل‌های گذشته ساده وقتی به حالت گذشته برمیگردن با قاعده هستن و بی‌قاعده. ما با قاعده رو قبلا با هم دیگه کار کردیم. امروز قراره در مورد فعل‌های بی‌قاعده صحبت کنیم، اینکه چطور توی مکالماتمون استفاده کنیم و اینکه چطور به حالت گذشته در بیاریم فعل‌هایی که قانون و قاعده‌ای ندارن. بیاید جلسه رو با هم دیگه شروع کنیم و این گرامر رو یاد بگیریم. اول از همه بیاید متنی که توی کتاب شما هست رو با هم دیگه بخونیم. من این متن رو یک دور میخونم و بعد براتون ترجمهش میکنم. به فعل‌هایی که اینجا براتون ناآشنا هستن و حالت گذشته دارن دقت کنین. اینها فعل‌های گذشته بی‌قاعده هستن. Make your dreams a reality. Imagine that your dream is to fly aeroplanes, but you can't afford to go to school or university. What can you do? In today's digital world, the answer is simple. Use the internet. As a boy, George Mell from South Sudan had a dream to be a pilot. He made flying machines in his garden and tried to fly. Once he fell off the roof and nearly broke his leg. When George became a teenager, he went to high school for a few years. However, he had to give up because his family had no money. He found a job and worked hard, but he still dreamed about flying. He read about airplanes on the internet. Secretly, he got some old pieces of wood and metal and began to make an airplane in his bedroom. In the end, he built his airplane. He drew a Sudanese flag on it and took his work to the South Sudan Air Force. When they saw it, they offered him a job. خب این متن در مورد یک شخصی هستش به اسم جورج مل که آرزوی این داره که هواپیما برونه و کلا به پرواز علاقه داره. متن خیلی ساده هستش، پس من فقط قسمت هایی که زیرش خط کشیدم رو براتون یه ترجمه کوتاه میکنم که ببینید فعل های گذشته ساده که بی‌قاعده هستن به چه صورت هستن. George Mel from South Sudan had a dream. had گذشته ساده have هستش. had a dream. میگه که جورج مل از کشور سودان جنوبی یک آرزو داشت. To be a pilot که خلبان بشه. He made flying machines. اون ماشین های پرنده می ساخت. Made. Once he fell off the roof. یک بار از روی سقف افتاد. And nearly broke his leg. و تقریبا پای خودش رو شکست. Broke. گذشته break. When George became a teenager. زمانی که جورج به یک نوجوان تبدیل شد، زمانی که جورج نوجوان شد، he went to high school. به دبیرستان رفت. However, he had to give up because his family had no money. Had. فعل گذشته have. میگه اون مجبور شد که مدرسه رو ول کنه چون خانواده‌اش هیچ پولی نداشتن. He found a job. یک شغل پیدا کرد. He read about airplanes. اینجا همونطور که میبینید فعل read که من read تلفظش کردم به همون صورت read نوشته شده اما گذشتهش read خونده میشه. He read about airplanes. میگه در مورد این نوع هواپیماها آنلاین مطالعه کرد. In the end he built his airplane. میگه و در آخر اون هواپیمای خودش رو ساخت. He drew a Sudanese flag on it. میگه یک پرچم سودانی رو روش کشید and took his work to the South Sudan Air Force. و took برداشتن، بردن. He took his work. میگه کارش رو برد توی یکی از ایرفورس های سودان جنوبی. When they saw it. وقتی اون اشخاص که اونجا کار میکردن این رو دیدن. They offered him a job. حالا بیایید با هم دیگه یاد بگیریم که past simple حالت گذشته affirmative بی‌قاعده چطور ساخته میشه.
خب همونطور که یادتون میاد فعل‌های با قاعده بهشون ایدی اضافه میشد. مثلا فعل stop تبدیل میشد به stopped، فعل work تبدیل میشد به worked. اما تمام فعل‌های زبان انگلیسی به این صورت نیستن. زمانی که یک سری از فعل‌های زبان انگلیسی به حالت گذشته در میان، کل اون فعل تغییر میکنه، املاش، تلفظش و خیلی چیزای دیگه. فعل کاملا عوض میشه و یک کلمه جدید ما داریم. متاسفانه این فعل‌های irregular زیاد هستن و واقعا قاعده ای ندارن، بی قاعده هستن و تنها راه یاد گرفتنشون اینه که مداوم شما متن‌های مختلف رو بخونید، فعل‌ها رو سعی کنید اوایل حفظ کنید، اما سعی کنید بیشتر یادشون بگیرید. سعی کنید توی متن‌های مختلف توجه کنید که هر فعلی وقتی که به صورت گذشته اومده چه تغییری کرده، املاشون رو تمرین کنید. تنها راه یادگیری این نوع فعل‌ها همینه که باهاشون مواجه بشید و در طول زمان کم کم اونا رو یاد بگیرید. سعی نکنید حفظشون کنید. درسته که خیلی ها میگن باید بشینید و فعل‌ها رو حالش رو بخونید و گذشتهش رو حفظ کنید، اما بهتره که توی متن با اونها مواجه بشید که بهتر یادتون بمونه. اما حالا اینجا من یک سری از فعل‌هایی که توی کتابتون هست رو باهاتون کار میکنم که یاد بگیرید که گذشتهشون وقتی تغییر میکنن به چه صورت میشه. مثلا به عنوان مثال اینجا ما فعل do رو داریم، انجام دادن. do گذشتهش میشه did. do did. فعل speak یعنی صحبت کردن، گذشتهش میشه spoke. come گذشتهش میشه came. و همینطور اینجا که میبینید verb be to be verbs am, is و are is the only verb with two irregular past simple forms. میگه تنها فعلی که دو نوع حالت بی قاعده داره این فعل بیه. چرا؟ چون am, is, are برای ضمایر مختلف استفاده میشن، اما is تبدیل به was میشه حالت گذشتهش و are تبدیل به were. پس برای you, we و they ما were استفاده میکنیم، برای I, he, she و it was. اینجا یک سری فعل داریم، حالتهای سادهش، مختصرش. شما برید متنی که با هم خوندیم رو یادتون میاد توی اسلاید قبلی، برید دوباره اون متن توی کتابتون بیارید، متنش رو بخونید و سعی کنید حدس بزنید که به عنوان مثال فعل become گذشتهش توی اون متن آورده شده، اون چیه، اون رو پیدا کنید. من اینجا براتون نوشتم، اما الان ویدیو رو پاس کنید، سعی کنید خودتون یک بار جواب بدید و بعد بیاید جوابهایی که من الان براتون اینجا میذارم رو نگاه کنید که ببینید آیا درست جواب دادید یا نه. بعد ما یک دور از روش میخونیم و با هم دیگه تمرینشون میکنیم. اینها جوابهای درست هستن. خب اصلا سوال چی گفته؟ match the irregular past simple forms of the verb in the text with their infinitive word. براتون توضیح دادم، برید گذشته‌ای که برای این فعل هاست رو توی تکست پیدا کنید. خب اولی become با من تکرار کنید که یاد بگیرید تلفظ هر کدوم به چه صورته. become تبدیل میشه became. become became. begin begun. began. break broke. broke. build تبدیل میشه به built. draw drew. draw drew.
fall, fall, fell, fell, fall, fell, find, find تبدیل میشه به found, found, get تبدیل میشه به got, got, go تبدیل میشه به went, go تبدیل میشه به went, have تبدیل میشه به had, have تبدیل میشه به had, make, make میشه made, make, made, read, read تبدیل میشه به read, read. ببینید املای هر دو به یک صورت هست اما تلفظشون فرق میکنه. باید حواستون باشه که با توجه به متن، اگه متن به چیزی در مورد گذشته داره اشاره میکنه، شما حتما حواستون باشه که این رو read نخونید، read بخونید. read. see, see, saw, saw, take, took, took. اینها یک سری از فعل هایی هستن که شما میتونید یادشون بگیرید که حالت گذشتهشون به چه صورت هست. حالا بیایید یک تمرین رو با هم دیگه جواب بدیم. Complete the sentences with the past simple form of the verbs from the learn this box and exercise 3. با توجه به گرامری که براتون توضیح دادم و تمرین قبلی که انجام دادید، جملات زیر رو کامل کنید به حالت گذشته. ویدیو رو پاس کنید، خودتون سعی کنید اول جواب بدید و بعد جوابهای من رو ببینید. اینها جواب ها هستن به ترتیب. I had a lot of housework before school yesterday. I had گذشته چی بود؟ have. We saw a great film at the cinema last night. We saw a great film. saw گذشته see. My sister went to Paris for the weekend. My sister went to Paris. Went گذشته go. I found an old memory stick on my bedroom floor. I found an old memory stick. I found گذشته find. She took a lot of photos during the holiday. She took گذشته take. We spoke to our teacher about the homework. We spoke to our teacher. Spoke گذشته speak. یک چیزی که باید دقت کنید، خیلی از فعل‌های گذشته ساده بی قاعده آخرشون با این دوتا کلمه ساخته میشه. O-U-G-H-T A-U-G-H-T که به چه صورت تلفظ میشن؟ ought و out. ought و out. مثلا buy، فعل buy تبدیل میشه به bought. I bought. این حالت بریتیش کلمه هست. I bought. این تلفظ بریتیشه. تلفظ امریکنش میشه bought. I bought. خیلی تخصصی تر بخوایم بگیم bought. د میشه تقریبا و آت هم به همین صورت هست. مثلا fraud بریتیشش میشه fraud ولی امریکنیش میشه fraud. امریکن خیلی ریلکس تر هستش، برای بریتیش باید خیلی محکم‌تر بگیدش. bought. تمرین ششم به این صورت هست که شما یک ایمیلی دارید که ناکامله، یک سری فعل برای شما داخل پرانتزها اومده که شما باید حالت یا به صورت با قاعده اونها رو گذشته کنید یا بی قاعده. بیاید با هم دیگه انجامش بدیم. Hi Millie, how are you? I hope you had a good weekend. My weekend was great. On Friday evening, I
did all my homework so I could relax on Saturday and Sunday. On Saturday morning, I went into town and bought new speakers for my laptop. In the afternoon, a friend came to see me. He brought a few DVDs, so we stayed at home and watched them. On Sunday morning, I spoke to my cousin on Skype. Then, in the afternoon, I played football in the park. Tom and Logan from our class were there, so it was fun. See you soon, love, Max. ممنونم که به جلسه امروز گوش دادید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید و گرامری که امروز با هم کار کردیم رو کامل متوجه شده باشید. خدا نگهدار.